حمایت کنه نیفته ارزش دلار. یکی از کاراش اینه که میاد تو بازار فارکس یورو یو اس دی رو معامله میکنه. پس همین یه بازیگر که میشن دولت‌ها خودش یه حجم وحشتناکی پول وارد بازار فارکس میکنه. بازیگر بعدی چیه؟ بانک های مرکزی کشورها. اینم باز یک حجم وحشتناکی پول دست بانک مرکزی کشور هاست دیگه. باز بانک مرکزی بسته به سیاست‌های پولی که داره، بسته به در واقع روش‌هایی که داره، میاد تو بازار فارکس معاملات انجام میده. یه حجم وحشتناکی پول رو وارد بازار فارکس میکنه. و بازیگر سوم و آخر توی بازیگرای اصلی چیان؟ مؤسسات مالی بزرگ، مثل هج فاند ها، مثل میوچوال فاند ها، مثل انواع صندوق های سرمایه گذاری و چیزهای دیگه. من تصویر وبکمم کوچیک نوشته، کوچیک‌تر از این فکر نمی‌کنم بتونم بکنم، بهتره با لپتاپ حتما شرکت کنم. بازیگر سوم میشه مؤسسات مالی بزرگ. مؤسسات مالی بزرگ هم یک حجم وحشتناکی پول دستشونه، بیلیون دلاری، میلیون دلاری پول دستشونه. حالا شما تصور کنید 3 تا بازیگر اصلی که دسترسی دارن به بازار فارکس و ترید کنن، دولت‌ها، بانک‌های مرکزی و مؤسسات مالی بزرگن و اینان که دارن اصل بازار فارکس رو شکل میدن و با معاملاتشون توی بازار فارکس و بازارهای مالی دیگه، من دارم صرفا فارکس رو مثال میزنم، باعث ایجاد حرکت‌های قیمتی و روندهای قیمتی میشن. حالا اومدن دیدن این معامله‌گری جذابه و یک فرصتی وجود داره به اسم تریدرهای خرد. ماها که فکر میکنیم داریم فارکس ترید میکنیم واقعا به بازار فارکس به اون شکل دسترسی نداریم. چه اتفاقی افتاد؟ یه سری بروکر به وجود اومدن، کاری نداری؟ یه سری بروکر به وجود اومدن که اینا اومدن با به وجود اومدنشون این فرصت رو برای ما تریدرهای خرد هم ایجاد کردن که ما هم تو بازی این بازیگرای اصلی و تو اون بازاره بازی کنیم، معامله کنیم، بتونیم ترید کنیم. و رفته رفته با گذر زمان دیگه تریدرهای خرد تو دنیا بسیار زیاد شدن. پس اصل بازیگرای فارکس دولت‌ها، بانک‌های مرکزی و مؤسسات مالی بزرگن و ما تریدرهای خرد صرفاً به واسطه یه چیزی به اسم بروکر دسترسی پیدا کردیم که تو زمین بازی اینا بازی کنیم. حالا به این 3 تا چی میگن؟ به این 3 تا بازیگر و اون افرادی که یا اون مؤسساتی که پول بسیار زیادی دارن میگن اسمارت مانی یا پول هوشمند. به این ور بازی که میشیم ما میگن چی؟ دامپ مانی یا پول اصطلاحاً خنگ، یا بهتره چی بگیم؟ اینجا در واقع به ما ریتیل تریدر هم میگن. این تریدرهای خرد، کسایی که مقابل اسمارت مانی هم. حالا چرا به اینا میگن اسمارت مانی؟ دلیلش چیه؟ چند تا نکته داره. یک، این افراد، مؤسسات و نهادها دسترسی دارن به یک حجم بسیار وسیع و حرفه‌ای از داده ها و دیتا که برای ما قابل دسترسی نیست. دسترسی دارن به یک سری ابزار فوق پیشرفته با تکنولوژی، ربات، الگوریتم و که امکان اینو بهشون میده تحلیل‌های فوق‌العاده حرفه‌ای بکنن. کلی دسترسی دارن به هزاران ابزاری که ما دسترسی نداریم و حجم پول بسیار زیادی دستشونه. برای همینه بهشون میگن اسمارت مانی یا پول هوشمند. پولی که هوشمند وارد بازار میشه، معاملاتش هوشمنده. و ما تریدرهای خرد رو بهمون میگن ریتیل تریدر. همونطور که میدونید قیمت‌ها به خاطر عرضه و تقاضا حرکت میکنن. اگر عرضه از تقاضا بیشتر باشه، یعنی فشار فروش از فشار خرید بیشتره، پس قیمت میریزه و برعکس. پس 2 تا 4 تا کنیم، این 3 تا بازیگر که حجم بسیار زیادی پول دارن، اینانی که تو بازار باعث ایجاد حرکت‌های قیمتی میشن، اینان که تو بازار روند ایجاد میکنن و ما صرفا داریم بازی میکنیم بین اینا. برای همینه که تریدر خرد خیلی راحت سودده نمیشه، چون مقابل اسمارت مانی قرار گرفت. حالا یه نکته‌ای که بهش اگر تو بوتکمپ شرکت کنید خواهید رسید، خودتون هم میتونید برید سرچ کنید، یه تحقیقی بکنید. یه جمله معروف داریم: اسمارت مانی همیشه مقابل تریدرهای خرد یا مقابل دام مانیه. اسمارت مانی همیشه تریدرهای خرد رو گول میزنه. و نکته آخر اینه که اسمارت مانی همیشه جایی وارد بازار میشه که حد ضرر یا ناحیه لیکوید شدن تریدرهای خرده.
شاید این تجربه رو داشته باشید که تحلیل کردید، وارد ترید شدید، اسلتون خورده بعد قیمت در جهتی که خواستید حرکت کرده، یا همه چی درست بوده اسلتون خورده اصلا قیمت برعکس حرکت کرده. این دقیقاً رفتار اسمارت مانیه که الان جلوتر تو کلاس به زیباترین شکل بهتون نشون میدم. به این کار میگن منیپیولیشن یا گول زدن. پس یادتون باشه این اسمارت مانی که اصل بازار دستشه، خودش تو بازار روند ایجاد میکنه. حرکت‌های قیمتی به خاطر معاملات ایناست. چرا؟ چون پول زیادی دارن، همیشه مقابل تریدرهای خورده و همیشه تریدرهای خرد رو گول میزنه و جایی وارد معامله میشه که حد ضرر تریدرهای خرده. این موضوع رو بریم با مثال بهتون در واقع توضیح بدم. خب نکته، من دارم چی میگم؟ اینو اینجوری بگم راحت تره. اسمارت مانی، نکته‌ای که گفتم فرضیه من اینه که حجم پول بسیار زیادی داره. فرض به من گفتم اسمارت مانیه که روند تو بازار ایجاد میکنه، حرکت‌های جدی قیمت رو اسمارت مانی ایجاد میکنه. پس اگر فرضیات من درست باشه، مثلا توی نمودار برای اینکه یه همچین ریزشی ایجاد بشه، اسمارت مانی باید یه حجم بسیار زیادی فروش انجام بده دیگه، فشار فروش وارد بازار کنه. نکته، فرض کنید من اسمارت مانیم، 1,000,000,000,000 پول دارم. اعداد رو صرفا مثال میزنم بچه‌ها، اصلا کاری به عدد نداریم. 1,000,000,000,000 پول دارم، یورو یو اس تی توی روند صعودیه، من میخوام روند نزولی شروع کنم، میخوام باعث ریزش بازار شم. قبول دارید این 1,000,000,000,000 رو بخوام بفروشم، اون برای هر فروشی خریده، اون برای هر خریدی فروشه. باید همونقدر خریدار تو بازار باشه تا من این فروش رو بهش انجام بدم، باعث ریزش بشم دیگه. پس اسمارت مانی که میگیم حجم پول زیادی داره، برای اینکه اون حجم پول رو وارد بازار کنه همزمان نیاز داره که مخالفش هم همونقدر عرضه یا تقاضا باشه. اگر من اسمارت مانی هم میخوام یه حجم زیادی بخرم باعث ایجاد روند صعودی شم، باید اونجایی که میخوام بخرم حجم فروش وجود داشته باشه دیگه. باید فروشنده باشه تو بازار که از من به من در واقع بفروشه و برعکس، میخوام یه روند نزولی ایجاد کنم، میخوام بفروشم، باید یه خریداری تو بازار باشه که من بتونم بهش بفروشم. اینجاست که اون منیپیولیشن، گول زدنه میاد. اسمارت مانی همیشه، اینو فقط الان بشنوید تا بهتون تو تریدینگ ویو نشون بدم، اسمارت مانی یا پول هوشمند همیشه یک رفتاری توی قیمت اول ایجاد میکنه، باعث شه قیمت بره به سمت نواحی که توش نقدینگی یا لیکویدیتی هست و یک کاری میکنه که تریدر خرد مثلا وقتی میخواد ریزش ایجاد کنه، یک کاری میکنه قبلش که تریدر خرد فکر کنه قیمت میخواد بره بالا، شروع کنه به خرید، یهو یک حجم خرید خوبی ایجاد شه تو بازار، قشنگ فروشش رو وارد بازار کنه، باعث ریزش قیمت شه که اون تریدر خرد نه تنها اون خریدش سودده نباشه بلکه حد ضرر بخوره و اون هم شروع کنه به فروختن. اینو پس از اینجا از من داشته باشید تا بهتون نشون بدم اسمارت مانی همیشه مقابل تریدر خورده و برای اینکه چرا مقابل تریدر خورده، چون برای اینکه بخواد اون حجم پول رو وارد بازار کنه باید یک نقدینگی خلاف جهتش باشه تا بتونه اون خرید یا فروشش رو انجام بده. به همین علت تریدر خود رو گول میزنه تا تریدر خود برعکس اسمارت مانی فکر کنه و به راحتی اون پولی که میخواد رو وارد بازار میکنه و اون بلایی که میخواد رو سر تریدر خرد میاره. حالا چه جوری؟ مثال بزنیم. خب بچه‌ها، ما تو بوتکمپ آی سی تی کم کم دیگه از مبتدی به حرفه‌ای تبدیل میشیم. یعنی برای چی اینو میگم؟ ما قبلا میگفتیم ناحیه مقاومت، ناحیه حمایت، اینا الفاظ و در واقع کلماتی که یک تریدر مبتدی استفاده میکنه. ما تو بوتکمپ آروم آروم این لغات رو تبدیل میکنیم به یک تریدر حرفه‌ای. خب ما اینجا قبول دارید یک ناحیه مقاومت داریم که حالا من اسم هستیشو می‌نویسم که تو حوزه حرفه‌ای ترید بهش میگیم ساپلای زون. چرا؟ اینجا ناحیه‌ای که قیمت یه روند صعودی جدی داشته، خورده بهش، همینجا نتونسته این روند رو ادامه بده بلکه به شکل جدی ریخته. یعنی اینجا پر از ساپلای بوده، پر از عرضه بوده، پر از فشار فروش بوده. همچنین مجددا نتونسته 3 بار این ناحیه رو بشکنه و مجدد ریزش داشته. چرا؟ چون اینجا ساپلای بوده، بهش میگیم ساپلای زون، جاییه که عرضه بیشتر از تقاضاست، فشار فروش قویه، فروشنده ها حاضرن، انقدر فروختن که قیمت نه تنها نتونسته رد شه بلکه ریخته. و در نهایت یک بازه 110 روزه یورو یو اس تی نتونسته به بالای این ناحیه بره. پس به این ناحیه ما میگیم ساپلای زون، ناحیه که توش ساپلای هست.
تا اینجا اوکی، خیلی ساده. به روش قدیم میگیم ناحیه مقاومت، رزیستنس. نکته، چرا اینجا ساپلای زون به وجود اومده؟ چون گفتم کلی آدم با یه حجم بسیار زیادی فروختن، شروع کردن به فروش دارایی. یکی اینجا فروخته، یکی اینجا فروخته، یکی اینجا فروخته، همه جا. یعنی چون میلیون ها تریدر وجود داره، من شماتیک میکشم، با حد ضرر و حد سود کاری ندارم. یکی اینجا فروخته، یکی اونجا فروخته، تمام افرادی که اینجا فروختن، میبینید کلی آدم توی این ناحیه فروش انجام دادن، توی این ساپلای زون، توی این ناحیه در واقع، و باعث شدن قیمت ریجکت بشه و این ریزش سنگین رو تجربه کنه. تا اینجا اوکی، پس پر از فروشنده بوده اینجا. حالا قبول دارید وقتی ما یک پوزیشن فروشی باز میکنیم تو هر ناحیه قیمتی تو این بازه، حد ضررمون رو میذاریم بالای این ناحیه، بالای این سقف ها. این واضحه دیگه، میذاریم بالای این سقف ها که اگر قیمت برگشت همچنان امید داشته باشیم این ناحیه نذاره قیمت بره بالا و در جهتی که ما میخوایم بریزه، و استاپمون رو همیشه میذاریم یک ناحیه بالای این سقف ها. من میذارم اینجا، شما میذاری اینجا، یکی دیگه میذاره اینجا، یکی میذاره اینجا. کاری نداریم کجا میذاریم. به چی کار داریم؟ به این که میدونیم اینجا یک ناحیه بالای این سقف ها و این ناحیه ساپلای پر از حد ضرر پوزیشن های شورته. تا اینجاشو قبول دارید؟ قبول دارید یه مثبت بر من بذارید. بالای این سقفه به خاطر کل این آدمایی که فروش انجام دادن پر از حد ضرر پوزیشن های شورته. یعنی تا زمانی که قیمت این پایینه، اسمارت مانی میدونه که اینجا پر از حد ضرر پوزیشن های شورته. حالا وقتی یه پوزیشن شورت باز میکنم، جنس این حد ضرره، جنس سفارش یا اوردر این حد ضرره، جنس فروش یا خرید، ببینم میتونید بگید. دوستان که از قبل بودن میدونن نگن لطفا. خب بگید کم دارید درست میگید. از جنس خریده بچه‌ها. چرا؟ برعکسش رو اول مثال بزنم که راحت تره. من وقتی یه پوزیشن لانگ میگیرم، یه دارایی رو اینجا میخرم، چه تو حد سودم خارج شم، چه تو حد ضررم، چه یه نقطه این وسط، وقتی میخوام خارج شم از جنس فروش سفارشم. تو بروکر یا صرافی دکمه میزنم، ولی اوردره از جنس فروشه. چون اول خریدم، برای خروج از پوزیشن تو هر نقطه‌ای باید بفروشم. دقیقاً برعکس، تو پوزیشن شورت ما اول یک سل یا یک فروش انجام میدیم تو هر نقطه‌ای، چه حد ضرر، چه حد سود، چه این وسطا بخوایم از پوزیشن خارج شیم، اون خروجه از جنس خریده، یعنی مخالف ورودمونه دیگه. ورودمون سل، خروجمون بای. تو پوزیشن لانگ ورودمون بای، خروجمون سل. پس این بالا که پر از اوردر حد ضرره، کل این ناحیه پر از سفارشاتی از جنس خریده. به همین علت ما به این نواحی تو آی سی تی میگیم بای ساید لیکویدیتی، نقدینگی از جنس خرید. باز تکرار میکنم، اینجا کلی آدم فروختن که این ریزش ها ایجاد شده و اصلا شکلگیری یک سقف، یعنی کلی فشار فروش بوده. همه افرادی که تو این بازه فروختن حد ضررهاشون یه ناحیه بالای این دوتا سقف و این ناحیه ساپلای. حد ضرر پوزیشن شورت از جنس سفارش خریده. شما توی هیستوری اوردر هاتون برید میبینید ورودتون به پوزیشن شورت بود، سل بوده، خروجتون بای. تو پوزیشن لانگ ورودتون بای بوده، خروجتون سل. پس اینجا پر از حد ضرر است. پوزیشن های شورته که این حد ضررها از جنس خریدن. پس ما به این ناحیه که کاری نداریم، اینجاست کل ناحیه بالای این سطح، میگیم بای ساید لیکویدیتی، نقدینگی از جنس خرید. پس بچه‌ها، اسمارت مانی که میخواد تو یورو یو اس دی روند نزولی ایجاد کنه، میخواد یه حجم سنگینی بفروشه، باید یه حجم سنگینی خریدار تو بازار باشه. از قبل میدونه بالای ناحیه یک ناحیه نقدینگی از جنس خریده، یعنی کلی اوردر خرید از قبل اینجا هست. منیپیولیشن یا اون گول زدنه چجوریه؟ این نواحی نقدینگی برای اسمارت مانی جذابن، یعنی برای شروع هر حرکت قیمتی تو هر تایم فریمی بهتون نشون میدن. از یک نقدینگی استفاده میشه، برای همین میگن نقدینگی دلیل حرکت قیمتی. پس این اسمارت مانی میدونه اینجا کلی نقدینگی خرید وجود داره که بخواد فروش رو بهشون انجام بده. میاد با یه حرکت خیلی قوی، کندلا رو میبینید رو به بالای ناحیه رو میشونه. خب تریدر خورد میگه این روند سودیه.
مدت‌ها نتونسته این سقف رو بشکونه. وقتی با این قدرت این سقف شکسته میشه، تازه کلی تریدر هجوم میارن به بازار، شروع میکنن خرید، چون یاد گرفتن شکست ناحیه مقاومت یعنی ادامه روند صعودی. کلی تازه اینجا حمله میکنن، شروع میکنن به خرید. کلی بعد از این پولبک شروع میکنن به خرید. پس چی شد؟ کلی اوردر خرید از قبل اینجا بود، نقدینگی از جنس خرید. با این رفتار گولزننده اسمارت مانی کلی تریدر تازه شروع کردن به خرید. دوباره یه حجم خرید خیلی خوبی ایجاد شد. دقیقاً اسمارت مانی اینجا از این نقدینگی استفاده میکنه که ما تو آی سی تی بهش میگیم هانت نقدینگی، شکار نقدینگی، میگیم گراب، گرفتن نقدینگی. قشنگ اسمارت مانی برای ایجاد یک روند نزولی میاد، قیمت رو وارد این ناحیه لیکویدیتی میکنه، از این نقدینگی استفاده میکنه، فروشش رو انجام میده، باعث ایجاد در واقع یک روند نزولی میشه توی بازار. دقیقا مثال برعکسش، اینجا ما چی داریم؟ یک دیمند زون داریم، یک ناحیه‌ای داریم که قیمت نتونسته بریزه به زیرش، خیلی واکنش شدید صعودی داده، واکنش شدید صعودی داده، واکنش شدید صعودی داده. پس اینجا کلی آدم پوزیشن لانگ گرفتن. میبینید هر کی به یه شکل، یکی عدد ضررش رو میذاره اینجا، یکی میذاره اینجا، کاری نداریم. نکته‌ای که هست اینه که همه اینها عدد ضررشون رو میذارن ناحیه زیر این ناحیه حمایت یا دیمنزون به شکل حرفه‌ای‌تر. اسمارت مانی چیکار میکنه؟ میگه من میخوام یک حرکت صعودی ایجاد کنم. دقت کنید هر حرکتی تو بازار با استفاده از نقدینگی شکل میگیره. قیمت رو با یک ریاکشن سنگین نزولی میشکونه زیر این ناحیه حمایت یا دیمنزون. از قبل اینجا پر از حد ضرر پوزیشن های لانگ بود. حد ضرر پوزیشن های لانگ از جنس فروشه، از جنس وقتی از پوزیشن لانگ یا خرید خارج میشیم فروش انجام میدیم. پس اینجا از قبل نقدینگی از جنس فروش داشتیم، سل ساید لیکویدیتی. با این شکست کلی تریدر حمله میکنن به فروش، با این پول بک کلی تریدر حمله میکنن به فروش. تکنیکال کلاسیک دیگه. میبینید چقدر راحت گول میزنه اینجا. ولی چه اتفاقی میفته؟ برای همینه که میگم اگر آی سی تی رو یاد بگیرید، چه تو بوتکمپ ما چه هر جایی، مسیر معامله گریتون عوض میشه. چرا؟ چون شما از گروه تریدر خرد جدا میشید، میرید تو گروه اسمارت مانی. میگم چطوری. فعلا این پترن رو یه ذره ببینیم چقدر داره تو بازار اتفاق میفته. قشنگ اسمارت مانی میاد این نقدینگی رو هانت میکنه، با کلی آدم هم شروع میکنن به فروش. قشنگ خریدش رو انجام میده تو قیمت ارزون، باعث ایجاد یک حرکت صعودی میشه توی یک اسکیل کوچیک‌تر. ببینیمش تازه فقط تو تایم فریم دیلی هستیم. اینجا هر سقفی شکل میگیره نشون دهنده فشار فروشه دیگه. پس بالای این سقف پر از حد ضرره. من این تک سقف‌ها رو با خط نشون میدیم، به خصوص که یک سقف دیگه هم اینجا شکل گرفته. میبینید بالا پر از نقدینگیه، پر از حد ضرر پوزیشن های شورته. پس اینجا بای ساید لیکویدیتی داریم. قشنگ برای یه حرکت نزولی اسمارت مانی مجبوره قیمت رو هول میده توی این ناحیه نقدینگی، هانتش میکنه اون نقدینگی و قشنگ روند نزولیه تو بازار شکل میگیره و به همین شکل هر حرکت اصلی قیمت تو هر تایم فریمی با استفاده از نقدینگی ها شکل میگیره. غیر از این در واقع اتفاق نمیفته. همین الان این حرکت نزولی طلا، من اینا رو پاک کنم، ببینید چقدر جزئی وارد ناحیه نقدینگی شده. این سقف رو میکشیم با یک شادو بسیار کوچیک. قبل از اینکه این حرکت نزولی شکل بگیره قیمت وارد اون ناحیه نقدینگی شده و هانت کرده نقدینگی رو و به همین شکل اسمارت مانی تریدر خرد رو گول میزنه و با اون گول زدنش باعث ایجاد یک روند توی بازار میشه. حالا کار ما چیه تو آی سی تی؟ ما که مثل اسمارت مانی نیستیم دقیق بگیم الان داره میخواد گول بزنه، میخواد این روند رو در واقع تو بازار ایجاد کنه، پس ما وارد معامله میشیم. نه، اگر این توانایی رو داشتیم ما هم اسمارت مانی بودیم. ما چی کار میکنیم؟ کلیت سبک آی سی تی اینه که گفتم اسمارت مانی اول یه رفتاری میکنه، یک هانتی میکنه، یک نقدینگی رو شکار میکنه، گول میزنه تریدرهای خردو. ما چی کار میکنیم؟ توی این رفتاره، توی این گول زدنه و اون منیپیولیشنه، اسمارت مانی از خودش یک رد پای توی کندل ها به جای میذاره که تو آی سی تی کل کار ما اینه که با دلیل و منطق و علم این
در واقع رد پاها رو بهتون توضیح بدیم. آی سی تی اصلا مثل سبک‌های دیگه نیست که من بهتون بگم فلان چیز رو حفظ کنید. مثلا ترند لاین دیدیم بدونید یک خطیه که قیمت بهش میخوره ادامه میده. خب این منطق نداره. یا بهتون الگوهایی که پرایس اکشن هستن، هد اند شولدرز، دبل تاپ، دبل باتم، کف دو قلو، سقف دو قلو، اینا همه حفظی هن. هیچ کس نگفته چرا قیمت وقتی یک مثلث تشکیل میده باید ادامه بده به حرکتش. هندسه که نیست. تو آی سی تی تمام ابزاری که ما استفاده میکنیم جذابیتش اینجاست. پشتش هزاران دلیله که ما اول اون دلیل منطق‌ها رو به شما یاد میدیم. حالا الان بریم یه لول جلوتر. تا الان هانت نقدینگی رو فهمیدیم. یعنی گفتیم چی؟ قیمت، دوباره یک مثال باحال‌تر تو تایم فریم 1 ساعت ببینیم. خیلی جزئی. اینجا چند تا کف یکسان داریم. نکته که تو آی سی تی هست، آی سی تی میگه بالای هر سقف و کف جدی، بالای هر ساپلای زون و دیمند زون جدی، بالا و پایینش دیگه برعکس. به ویژه وقتی اون دوتا سقف و کف هم سطحن، دقیق هم سطحن، نقدینگی وجود داره و برای اسمارت مانی جذابه. تاکیدش رو زمانهاییه که دو یا بیشتر دیگه مینیمم 2 تا کف یا سقف هم سطح باشن، مثل اینجا ببینید، یا مثل این کف. اینجا ما 2 تا کف هم سطح داریم. اینجا آی سی تی میگه این کف ها شکل گرفتن به خاطر فشار خرید، پس زیرش نقدینگی از جنس فروشه. چرا؟ چون حد ضرر این پوزیشن های لانگه و قیمت میاد از این نقدینگی استفاده میکنه. ببینید قشنگ تو تایم فریم 1 ساعت برای ادامه روند صعودی قیمت با یک شادو قشنگ اومده پایین، نقدینگی رو جمع کرده، اصطلاحاً هانت کرده و با استفاده از این نیرو و جمع کردن این نقدینگی و دیمند یا تقاضایی که وارد بازار شده از طرف اسمارت مانی، روند صعودی خودش رو شکل داده. مجدد توی اسکیل کوچیک‌تر، اینجا سقف یکسان داریم، بالاش نقدینگی. اسمارت مانی اومده از این نقدینگی استفاده کرده تا این حرکت نزولی رو شکل بده. حالا بسته به اون حجم نقدینگی و حجم ورود اسمارت مانی، این حرکت‌ها میتونه بزرگ و کوچیک بشه. مثال آخرم 2 تا کف یکسان داریم، پایینش نقدینگیه. اسمارت مانی اومده، ببینید این کف‌های یکسان خیلی برای اسمارت مانی مهمه، پایینش نقدینگیه. برای حرکت صعودی اومده این نقدینگی رو جمع کرده که تونست حرکت کنه. بچه‌ها مثل کشیدن کش میمونه. این کش رو میخوای بفرستی جلو و باید بکشیش تا پرچه. اسمارت مانی برای اینکه اون نیروی کشش رو داشته باشه از نقدینگی ها توی بازار استفاده میکنه، نواحی که توش نقدینگی هست. حالا یه پله بریم جلوتر. من از کجا بفهمم که این یک نقدینگیه که داره هانت میشه یا صرفا یک ادامه یک روند صعودیه؟ ما تو روند صعودی ما قرار نیست هر جا مثلا 2 تا سقف دیدیم بگیم اسمارت مانی قرار هانت کنه بریزه. این نیست. خیلی از اوقات هست که این شکسته واقعا برای ادامه رونده. درست؟ ما که نمیتونیم بگیم هر بار یک سقف شکسته شد هانته. چه اتفاقی میفته؟ یه پله میریم جلوتر. تو آی سی تی ما یه سری ابزار یاد میگیریم، هر کدوم این ابزارها با دلیل و منطق جداگانه به ما نشون میدن که این رد پای اسمارت مانیه. وقتی همه ابزارهایی که امشب یکیشو کار میکنیم بقیه‌اش تو بوتکمپه، چون همین یه دونه‌ای که امشب کار میکنیم تو بوتکمپ 2 یا 3 جلسه براش داریم، اوردر بلاک رو 2 جلسه براش داریم. برای همین امشب یکیش رو بهتون میگم که یکی از مهمتریناشه. ولی وقتی همه ابزارها به ما گفتن آقا این رد پای اسمارت مانیه، اون موقع با خیال راحت وارد ترید میشیم و بهتون نشون میدم که آی سی تی چقدر بهتون وین ریت بالا میده و اگر درست یادش بگیرید و ورود کنید بلافاصله قیمت در جهتی که شما پیش بینی کردید حرکت میکنه. چرا؟ چون دیگه ریتیل تریدر نیستید، اومدید با یه تأخیری پشت دست اسمارت مانی دارید بازی میکنید. اما چطور؟ با یک مثال در واقع رو یورو یو اس دی بریم. از قدیم یه مثال خوب برای آموزشش داریم. بیاد نمودار. حالا تا اینترنت در واقع تا نمودار میاد بالا، گفتیم پس اگر پیشبینی ما درسته، یعنی داریم پشت دست اسمارت مانی بازی میکنیم، یعنی در واقع اسمارت مانی داره تریدرها رو گول میزنه و ما داریم این رد پا رو توی نمودار قیمت پیدا میکنیم. اما چطور؟ این مثال خیلی مثال در واقع این نمودار خیلی نمودار خوبیه. خب تا اینجا گفتم استپ مرحله یک استراتژی ما چیه؟ اینه که یک دیمند زون یا ساپلای زون پیدا کنیم
جایی که میدونیم زیر یا بالاش نقدینگی هست، مخصوصا اگر کفها و سقف‌های یکسانی باشن. مثل این مثال استپ یک ما میشه این که اینجا میگیم این پایین چی داریم؟ سل ساید لیکویدیتی. چرا؟ چون حد ضرر پوزیشن های لانگیه که اینجا گرفته شده نذاشته قیمت بریزه. حد ضرر پوزیشن لانگ هم از جنس فروشه، پس اینجا نقدینگی از جنس فروش داریم. گفتیم برای شکلگیری، ببینید من هر جای نمودار میرم میتونم براتون مثال پیدا کنم. برای شکلگیری همچین روندی یک قدرت خرید زیادی باید بیاد تو بازار. اسمارت مانی میاد چیکار میکنه؟ اول گول میزنه، این ناحیه رو به پایین میشکونه، کلی آدم شروع میکنن دوباره فروختن در کنار این نقدینگی که از قبل بود. دوباره حتی یه پول بک میزنه، دوباره شروع میکنه ریزش، کلی آدم شروع میکنن به فروختن. اصطلاحاً اینجا میگیم نقدینگی هانت شد و اسمارت مانی این روند سعودی رو ایجاد کرد. اما من که در لحظه نمیدونم این روند داره شکل میگیره، پس از اینجایی که استپ یک من اینه که نواحی نقدینگی نزدیک به قیمت رو پیدا کنم، مرحله دو اینه که وایستم قیمت وارد اون ناحیه بشه. از اینجا کار من تو استراتژی آی سی تی شروع میشه که بررسی کنم آیا این یک هانت هست و میخواد یک حرکت صعودی شکل بگیره یا نه، ادامه روند نزولیه یا رنجه. قرار نیست همیشه من بازار رو درست پیش بینی کنم و بازار به توسط پیش بینی من حرکت کنه. کار ما از اینجا شروع میشه. پس وقتی نقدینگی رو شناسایی کردیم، قیمت وارد نقدینگی شد، حالا با ابزاری که آی سی تی به ما میده کندل به کندل بررسی میکنیم تا ببینیم آیا هانت صورت گرفته و این کار اسمارت مانیه یا خیر. اولین ابزار ما توی آی سی تی چشممونه، این که اگر پیش بینی من درسته، اگر اسمارت مانیه که اینجا داره حجم خریدی وارد میکنه، قیمت باید یک حرکت شارپ صعودی داشته باشه. چشمی داریم اینو میبینیم، اما چشمی به درد ما نمیخوره. گفتم دلیل و منطق. چجوری میفهمیم این حرکت شارپه یا نه؟ چه معیاری براش داریم؟ اولین ابزار ما بچه‌ها، بیام این برتر توضیحش بدم، F V G هست، Fair Value Gap، جایی که ناکارآمدی بازار رخ میده. خود FVG رو جدا بهتون در واقع توضیح بدم تا بریم تو آی سی تی بررسیش کنیم. من همیشه از این مثال تکراری استفاده میکنم چون خیلی مثال خوبیه. میخواید یک دیواری رو رنگ بزنید، این قلموه هست استوانه‌ایه، میکنیم داخل رنگ. حالا فرض کنید این دیوار رو من میخوام رنگ بزنم، قلموه رو بذارم در واقع رو دیوار، خیلی سریع رو به بالا یا پایین بکشم با سرعت. قبول دارید چون سریع کشیدم کلی نقطه خالی میمونه، رنگ نمیشه و من باید مجدد قلمو رو بیارم پایین، نقاطی که جا مونده رو پر کنم، بعد ادامه بدم. خیلی واضحه دیگه. یه دیواری رو خیلی سریع در یه جهت این قلمو رو بکشیم، کلی سوراخ میمونه، جا میمونه، نقاطی از دیوار که رنگ نشده و باید مجدد تا پایین آروم بکشیم تا اون نقاط تو خالی پر بشه. این خیلی واضحه دیگه، یعنی نیازی است تجربه رنگ کردن داشته باشید، مشخصه. عیناً این اتفاق بچه‌ها تو بازار مالی و ترید میفته که ناکارآمدی ایجاد میشه. کی ما FVG داریم؟ وقتی قیمت در یک جهت یک کندل بزرگ میزنه، یعنی نسبت به رفتار قبلیش یک کندل قابل توجه میزنه، یک حرکت بزرگ میکنه، اصطلاحا میگیم بازار ناکارآمدی داره و یک سری اوردر به خاطر سرعت این حرکت جا میمونن، مثل اون دیواری که یهو رنگ میکنیم سوراخ میمونه. اینجا جاییه که تو بازار FVG شکل میگیره و معمولا قیمت اگر FVG جای درستی باشه برمیگرده یه دور تا اون FVG، اوردرهایی که جا موندن یه دور میگیره پر میکنه، بعد ادامه میده به حرکتش. پس چی شد؟ مثل قلمو که خیلی سریع بکشیم سوراخ سوراخ میمونه، باید مجدد برگردیم. تو بازار مالی هم وقتی یه کندل بزرگ داریم نسبت به رفتار کندل‌های قبلیش، یه سری اوردر جا میمونه، باعث شکلگیری یه چیزی به اسم FVG میشه و این جاییه که معمولا بازار برمیگرده این اوردرهایی که جا موندن رو پر میکنه میریزه. آیا همیشه این کارو میکنه؟ نه. برای همین ما FVG تعریفش اینه، اما اینکه کجا استفاده میکنیم نکته داره که بهتون میگم. اما FVG رو چجوری تشخیص بدیم؟ یک مثال کوچیک براتون بزنم. اینجا رو ببینید بچه‌ها، یک کندل سعودی داریم، اصلا بذارید اینجا مثال بزنم واضح تره. اینجا میبینید یک کندل سعودی بسیار بزرگ داریم.
بازار یه حرکت جدی کرده. هر وقت همچین کندلی دیدیم، از کندل قبلی شادو بالاش تو مثال سعودی، از شادو قبلی یه خط افقی میکشیم، شادو کندل بعدی رو هم یه خط افقی میکشیم. اگر اینجا بین این دوتا کندل دوتا خط فاصله بود، یعنی فقط بدنه بود، ما اینجا میگیم که چی؟ اینجا میگیم FVG شکل گرفته. خب و اینجا جایی که اوردرها جا موندن و باید بازار برگرده پرش کنه بره. حالا یه موقع برمیگرده تا همین بالا، یه موقع تا پایین، کاری نداریم تو کجا. و ببینید قشنگ قبل از اینکه بازار ادامه روند بده، ببینید چقدر حالا تو این مثال شانسی دقیق پر کرده. این قانون نیست، یه موقعی تا وسط میاد، یه موقعی برخورد میکنه به فیجی. نکته اینه که هر وقت یه کندل بزرگ داشتیم، از شادو کندل قبلی تا شادو کندل بعدی فقط بدنه بود، FVG شکل میگیره. اینجا رو ببینید، اینجا یه حرکت کردیم از شادو قبلی تا شادو بعدی هیچی نیست، یعنی پر کرده بازار. دوباره رفته بالا تو کندل بعدی تا شادو قبلیش اومده یه دور پر کرده، بعد بسته شده و تا اینجا که FVG شکل گرفته. یا بخوام مثال بزنم، اینجا یه حرکت صعودی داشتیم از شادو قبلی تا بعدیش قشنگ قیمت پر کرده، دوره رفته بالا تو کندل بعدی با شادو اومده تا شادو قبلیش رو پر کرده. اینجا اما قشنگ رفته بالا، برگشته انقدر رو پر کرده، رفته نرسیده به شادو قبلی. اینجا از این شادو تا این شادو میگیم، این فاصله کوچیک میگیم FVG شکل گرفته. معنای FVG اینه، اما ما نقاط خاصی از FVG استفاده میکنیم. پس منطقه رو یه دور دیگه بررسی کنیم. بیایم تو این مثال. من گفتم چی؟ گفتم که یک نقدینگی وجود داره، اسمارت مانی قیمت رو هول داده وارد شده. حالا میخوام بررسی کنم اسمارت مانیه که داره این کارو میکنه یا نه صرفا یک رفتار دیگه‌ایه که به من ربطی نداره. اولین ریاکشنی، اولین تاییدیه اینه که من یک حرکت سعودی قوی ببینم. چطور مشخص میکنم این یک حرکت سعودی قویه؟ اولین ابزار من FVGه. اگر FVG بعد از هانت شدن یک نقدینگی، یعنی بعد از ورود قیمت به یک ناحیه نقدینگی، تو واکنش بعدیش یک FVG شکل بگیره، این اولین نشونه از حضور اسمارت مانیه. چرا؟ انقدر قیمت سریع پرت شده، اوردر جا مونده، FVG شکل گرفته، این قدم‌های تند رفته بالا. این به تنهایی کافی نیست اصلا، اما خودش یک نشونه که آقا احتمالاً اسمارت مانی بوده که این خرید رو وارد کرده که باعث شکل‌گیری این FVG شده. ما همیشه بعد از اینکه هانت نقدینگی شکل میگیره تو FVG ها وارد پوزیشن میشیم. ICT اینش خوبه که میتونید پندینگ همه پوزیشن ها رو وارد شید، نیازی نیست تو بازار حضور داشته باشید. الان این مثال رو ببینید، توی این کندل به شدت قوی بچه ها میبینید این شادو قبلیش بوده، من یه خط میکشم، تو کندل بعدی اومده خیلی مقدار خوبی رو پر کرده اما نرسیده به شادو قبلی. اینجا دقیقا جاییه که ما میگیم چی شد؟ FVG شکل گرفت. امشب با FVG وارد میشیم تو بوتکمپ، یاد میدم یه ابزار برای ما کافی نیست، ما 3 تا ابزار 4 تا ابزار دیگه هم یاد خواهیم داد، MSS Order Block، در واقع OTE و غیره، که اونا هم باید تاییدیه بدن تا ما وارد شیم. اما FVG چون یکی از اصلی تریناست، من با همین FVG میتونم به خوبی این سبک رو بهتون یاد بدم. پس قیمت وارد نقدینگی شد، یه حرکت شارپ کرد، FVG شکل گرفت. همینجا وقتی قیمت این بالاست، من اوردر خریدم رو، در واقع پوزیشن لانگم رو هر جایی میذارم. بچه‌ها امشب اصلا درگیر این که کدوم FVG معتبره، کجای FVG میاد، کجا وارد شیم، حد ضرر کجا باشه، حد سود باشه صحبتی نمی‌کنیم. اینا مخصوص جلسه مدیریت ریسکمون تو بوتکمپه. امشب فقط میخوام ICT رو بهتون نشون بدم بدون هیچ در واقع فشاری، ببینید کلیتش رو تا بعداً راجع به ورود و اینا همه با هم صحبت میکنیم. نکته اینه که FVG به من میگه تو این حرکت یه سری اوردر جا موندن، بازار ناکارآمدی از خودش نشون داده، اسمارت مانی قیمت رو هول میده تا برگرده اوردرهاش رو پر کنه بعد ادامه بده و میبینیم که در واقع به چه زیبایی قیمت قشنگ بر میگرده. من اینو ببندم اصلا ببینید نمودار رو. قشنگ بچه ها قیمت بر میگرده، اینجا بود، ببینید چقدر دقیق قبل از ادامه اون حرکت صعودی قیمت یه دور بر میگرده، این FVG رو پر میکنه،
اوردرایی که جا مونده رو و بعد به حرکتش ادامه میده. حالا چی شد؟ چون من پشت دست اسمارت مانی دارم بازی میکنم، ولی نه مثل اسمارت مانی نقطه‌ای، با یه تأخیری که رفتار و رد پاشو تو بازار ببینم. من دیگه رفتم تیم اسمارت مانی مقابل تریدر خور دیگه قبل از بود کمپ آی سی تی یا آموزش سبک آی سی تی بودم. تحلیلم درست باشه قیمت مستقیم در جهتی که میخوام حرکت میکنه تیپی میزنه و اگر مدیریت پوزیشن خوبی بلد باشم بچه‌ها میتونم روند بلند مدت بگیرم، آر به آر بالا بگیرم. تکرار این نکته رو خیلی تاکید میکنم، آی سی تی آر به آر بسیار بالایی هم میده، اما هدف ما نیست. من بهتون نشون میدم، رویا فروشی نمیکنم بهتون بگم اینو یاد بگیرید از فردا آر به آر 12. اصلا آی سی تی تا آر به آرهای 40-50 هم میده، اما هدف ما برای بوتکمپ و تا 1-2 ماه بعدش آر به آر 2 ماکسیموم 3. ما یه راست نمیخوایم آر به آر بالا بگیریم. اینا همه طمعه، همش باعث میشه شما فکر کنید یه شبه قرار پول داشتید، کامل پولتون رو از دست میدید. تو بوتکمپ و کلا دوره هایی که خودم برگزار میکنم، اولین هدف ما اینه که اول با مدیریت ریسک ضررمون رو کنترل کنیم، اصلا به سود فکر نمی‌کنیم. هدف دوممون اینه که ضررمون رو صفر کنیم. هدف سوممون اینه که بعد از کلی تمرین و کنترل کردن ضرر که خیالمون از ضرر راحت شد، بریم سودده بشیم. هدف آخرمون اینه که این سوددهیه رو بزرگ کنیم، بیشتر کنیم، آربارمون رو بزرگتر کنیم. یه راست برید سراغ این که من سودده بشم، سوددهیمو زیاد کنم، خودتون از دست میدید. حالا یه نکته همینطوری خلاصه گفتم. بریم یه 7-8 تا مثال دیگه رو هم این نماد هم نمادهای دیگه بزنیم تا ببینید چقدر در واقع این آی سی تی خوب کار میکنه. خب مجدد من اینو بندازم اینجا. بچه‌ها نمودار یورو یو اس تی تایم فریم 1 ساعته. یک سقف من اینجا داشتم که باعث ایجاد یه همچین حرکت نزولی شد. درست؟ بالای این سقف چی بود؟ بای ساید لیکویدیتی، نقدینگی از جنس خرید. قیمت اومد قشنگ از این نقدینگی استفاده کرد، ریخت، اما تا اینجای نقدینگی استفاده کرد، یعنی همچنان بالاش نقدینگیه. و با شکلگیری این سقف در کنار این نگاه کنید، همین شکلگیری این سقف یعنی استفاده از این نقدینگی و ریزش، اینکه ببینید چقدر کار میکنه. اما شکلگیری این سقف در کنار این سقف در نهایت به من چی میده؟ و حتی این سقف یک ساپلای زون میده. بالای این ساپلای زون نقدینگی از جنس خریده. درست؟ چه اتفاقی میفته؟ قیمت میاد بالا و چی میشه؟ تا میاد تو این ناحیه کار من به عنوان یک تریدر آی سی تی شروع میشه. اینجا داره هانت اتفاق میفته یا نه این ناحیه شکسته شده، روند سودیه یا نه هر رفتاری میکنه تو استراتژی من نیست. اولین نکته دیدن یک حرکت نزولی که داریم میبینیم، ولی این حرکت رو من با معیار باید تاییدش کنم، با حرف و در واقع حس نمیشه. اینجا من گفتم اگر FVG ببینیم یعنی چی؟ یعنی یکی از تاییدیه هایی که اسمارت مانی بوده. میبینم بله از این شادو تا این شادو، من چندین مدل مثال میزنم ببینید چقدر مختلف شکل میگیره. از این شادو تا این شادو در واقع این ریزشه، کندل بعدی نیومده با شادو اوردرها رو پر کنه، فاصله مونده. اینجا میگیم چی؟ میگیم FVG. همینجا قیمت این پایین که هست من اوردر فروشمو میذارم، حالا کاری ندارم اینجا میذارم، اینجا میذارم، وسط میذارم، با کجاش اصلا کاری ندارم. نکته اینه که من میدونم این FVG بعد از هانت نقدینگی یعنی اسمارت مانی باید برگرده، بعد به ریزش خودش ادامه بده. رفتار قیمت رو ببینید چقدر به من فرصت میده اینجا اوردرم رو بذارم. قشنگ قیمت یه بازی میکنه و ریاکشن رو ببینید. این دفعه تا اینجای FVG اومد، مثالا همش متفاوته، میتونه حتی از FVG رد هم بشه. این دفعه تا اینجای FVG اومد. برای اینکه درگیر حد ضرر و حد سود نباشید اون عکس در واقع پوزیشن لانگ و شورت رو نمیذارم. نکته، چون پشت دست اسمارت مانی هم، چون ابزارام داره رفتار اسمارت مانی رو با منطق دنبال میکنه، من وقتی وارد میشم قیمت یک راست در جهتی که میخوام خیلی سریع حرکت میکنه اگر تحلیلم درست باشه، چون پشت دست اسمارت مانی هم. و این باعث میشه که من وین ریت بالایی داشته باشم، بتونم آربارهای بالایی رو بگیرم. و ما اینجا وارد شدیم. فرض کنید شما اینجا وارد شید، حد ضرر بالای سقف ها بذارید، ببینید چه پوزیشن خوبی رو میتونید بگیرید. اغلب میتونید یک پوزیشن خیلی شارپ رو بگیرید. یه مثال دیگه تو یورو یو اس دی بزنم، بریم طلا. هستن
چند تا مثال از طلا بزنیم. همین رفتار اخیر یورو-USD، 2 تا مثال اینجا بزنم، اینجا هست، پر از مثاله. حیفم میاد تا وقت داریم بزنیم. اینجا باز نمودار یورو-USD بچه‌ها. این مثال تمیزتر. اینجا باز نمودار یورو-USD. سقف‌های یکسان داریم. همین دوتا کافیه. باز اینجا یک سقف دقیقاً یکسان داریم. بالاش نقدینگی مهمه. قیمت وارد نقدینگی میشه، شارپ میریزه. تو این ریزش توی این کندل از این شادو تا این شادو افیجیه. چرا؟ چون ریخته تو کندل بعدی نیومده با شادو تا این قبل رو پر کنه. تا اینجا تونسته بیاد بالا. افیجیه. قشنگ حرکت کرده، وارد افیجی شده. باز ببینید اگر آی سی تی رو خوب یاد بگیرید، قیمت در جهتی که میخواید مستقیم حرکت میکنه. یعنی شارپ در جهت حد سودتون حرکت میکنه و توی سری پوزیشن ها واقعا توی یک هندل شاید حتی تیپی بخورید. دوباره اینجا چه اتفاقی افتاده؟ یک کف اینجا داشتیم، قیمت اومده تو این شادو، یک کف دیگه اینجا شکل داده و همین دوتا کف هم سطح داره به من میگه پایین نقدینگی وجود داره. قیمت وارد این نقدینگی شده، یک حرکت شارپ کرده. میبینید تو این حرکت تند یک FVG اینجا شکل داده، از این شادو تا این شادو، یعنی کندل رفته بالا، اولین FVG تا اینجا بوده. همچنان قیمت نتونسته پر کنه، برگشته اینجا میبینید با یک شادو وارد این ناحیه شده. همینجا من میتونستم وارد پوزیشن شم، اما باز به هر حال جلوتر یه حرکت شارپ دیگه کرده که تو این هم یک FVG شکل گرفته. دقت کنید از این شادو تا این شادو یک فاصله خیلی کوچیکی این دفعه FVG شکل گرفته. چه اتفاقی افتاده؟ قشنگ بعدش قیمت اومده 3 بار بین FVG 4 بار 5 بار برخورد کرده و بعد اون حرکتی که ما میخواستیم رو به ما داده و من اگه آی سی تی بلد بودم تو یکی از این حرکت ها وارد معامله میشدم. حد ضرر زیر این کف، حد سود دیگه با مدیریت پوزیشن. میبینیم چه پوزیشن های بزرگی میداده. تو بوتکمپ یه جلسه داریم تحلیل مولتی تایم فریم و بهینه سازی نقطه ورود. تو اون جلسه ما دیگه اینجا وارد نمیشیم، اینجا میریم تایم فریم 1 5 10 نقطه ورودمون رو طوری بهینه میکنیم که آربارهامون خیلی بیشتر شه، که میگم هدف ما اولش این نیست. مجدد این همین رفتار اخیر یورو-USD که بازار بسته شده. بالای این دوتا سقف نقدینگی هست. قیمت با یک حرکت تند برخورد کرده به این نقدینگی، پانت کرده، ریزش داشته. تا اینجا هیچ FVG شکل نگرفته تا این کندل. با شکلگیری این کندل از در واقع شادوی قبلیش تا شادوی بعدیش و بعدن که یه ذره بالاتر پر کرده، نکته اینه از این شادو تا این شادو فقط بدن است، اوردر جا مونده. به این نقاط ما میگیم FVG. اینجا رو ببینید، هر کی این دوتا کندل رو میدید تریدر خورد شروع میکرد بخرید. قشنگ وارد FVG ما شده، ریزش داشته. اینجا ما میتونستیم پوزیشن شورت بگیریم. دوباره بریم رو طلا یکی دوتا مثال بزنیم تا این ببینید چرا خوب کار میکرده. این الان در واقع نمودار اخیر طلاست تو تایم فریم 1 ساعته. اینجا بازار بسته شد. قبل از اینکه قیمت بتونه به روند صعودیش ادامه بده، اینجا ما می‌بینیم یک ناحیه دیمند زون داشتیم. درست؟ یک کف بوده، 2 تا کف بوده، اینجا گره بوده. اینجا ناحیه که دیمند زونه. پایین این ناحیه نقدینگی از جنس فروش وجود داره، حد ضرره، پوزیشن های لانگ. قیمت اومده واردش شده، می‌بینید واردش شده. من اینجا سوال میشه برام، این هانته یا نه؟ بعدش یک حرکت شارپ صعودی شکل داده که میبینم. حالا تو این حرکت شارپ چه اتفاقی افتاده؟ از این شادو، این شادوی بالای کندل قرمز، FVG داریم تا اینجا، دوباره از این داریم تا اینجا. موقعی که چند تا FVG پشت سر هم داریم دیگه من نمیام جدا جدا بکشم، این شکلی بکشمشون. معمولا میایم هم پوشانی میگیریم، یعنی این دوتا خط وسط رو نصف میکنیم، میگیم از اینجا تا اینجا FVG داریم، اوردر جا مونده. خدایی رفتار قیمت رو ببینید. این کندل پایین در واقع شادو قبلی این کندل است. قشنگ اومده با یه شادو این FVG رو پر کرده قبل از اینکه اون حرکت شارپ صعودی باشه. حالا شما مقایسه کنید بعد یادگیری آی سی تی و قبلش رو. اینجا شما قشنگ وارد پوزیشن میشی، با یه شادو وارد میشی، یه راست قیمت پرت میشه به سمت حد سودت و میتونی به راحتی پوزیشن سودده داشته باشی. مجدد اینجا نقدینگی بوده، این دوتا کف یکسان داریم، نقدینگی، قیمت وارد نقدینگی میشه، پرتاب میشه به سمت بالا.
اینجا FVG داریم، این الان چشمی به چشم. خب FVG داریم، قبل اینکه ادامه بده یه دور برمیگرده تو این FVG میره. یه پوزیشن لانگ دیگه اینجا میتونستیم بگیریم. دوباره اینجا رو ببینید، اینجا چند تا کف یکسان داریم، پایینش نقدینگیه. نقدینگی از جنس سل ساید، قیمت واردش شده، پرتاب شده رو به بالا. توی این پرتاب بچه ها یک FVG اینجا شکل گرفته، از این شادو تا این شادو. کندله قبلی میبینی اصلا FVG نداره، از اینجا تا اینجا. قیمت بعدش قشنگ برگشته، پرش کرده، پرت شده. یه دور اینجا میتونستیم وارد شیم، یه دور دوباره در ادامه حرکت یک FVG اینجا شکل داده بین این شادو و این شادو. بعداً از قیمت نیومده پرش کنه. بعداً ببینید رفتار رو فقط ببینید، با یه شادو قشنگ اومده پرش کرده، پرت شده به سمت بالا. قشنگ اومده این FVG رو پر کرده، پرت شده به سمت بالا. دوباره یه مثال دیگه، اینجا یک سقف داره طلا. من این سقف رو با خط نشون میدم که قاطی نشه. میخوام ببینید چقدر مدل‌های مختلف میده آی سی تی و حفظ کردنش به دردتون نمیخوره. باید انقدر در واقع با هم کار کنیم تا منطق بیفته تو ذهنتون، بعد برید بازار رو بهتر کنید، چون دقیقاً دلیل رفتار قیمت رو با این ابزار و رفتار کندل ها متوجه میشید. اینجا یک سقفی داریم، از قبل ترش هم تو طلا یک سقف جدی داشتیم. بالای این دوتا خط مشکی من بیارمش این برتر که با اون افیجی قاطی نشه. بالای این دوتا خط مشکی من جفتش میدونم سل ساید لیکویدیتی وجود داره، نقدینگی از جنس فروش. اینجا بچه ها دیگه اون سقف آخرمون اینجا بوده، قیمت میاد میخوره به نقدینگی، انقدر قویه همونو تند میریزه، تند میریزه. تو این ریزش ما گفتیم دنبال چیم؟ FVG. میبینیم بله، از شادوی کندل قبل تا شادوی کندل بعد این ناحیه، قبل از اینکه این رفتار شکل بگیره بادی بوده، بدنه بوده FVG. قبل از اینکه ادامه داشته باشه قیمت برمیگرده. باز این مثال جزء مثالایی که پر میکنه، میبینید مویی قشنگ میلیمتری پر میکنه بعد میریزه. باز من طرف اسمارت مانی هم همون رو در جهت پوزیشن من حرکت میکنه و ببینید میشه چه روند نزولی قوی رو گرفت. مجدد این الان باز به چشم خورد. اینجا بچه ها چند تا کف یکسان داریم، یه دونه، دو تا، سه تا. این به من میگه این پایین نقدینگیه. برای یک حرکت صعودی باید از این نقدینگی استفاده شه. مجدد قیمت میاد میخوره به نقدینگی. بچه ها تو آی سی تی حتی یک پیپ هم شادو بیاد پایین، ما اینو به عنوان تاییدیه حساب میکنیم، نیازی قشنگ بیاد پایین. مثال هایی هست که اینجوریه، مثال هایی هست که یک پیپ میاد بالا، مثال هایی هست که میاد اینجا قشنگ مدتی میمونه، یعنی قانون مشخصی نداره. برای همین میگم منطق رفتار رو باید درک کنیم تا همه فرودا رو بگیریم. میخوره به نقدینگی، پرت میشه بالا. تو این پرت شدن من همیشه دنبال افیجی هم میبینم، از این شادو تا شادوی کندل بعد این فاصله بادیه، قشنگ به من فرصت میده برمیگرده. نگاه کنید این شادو رو، قشنگ با یک شادو FVG من رو پر میکنه و چه اتفاقی میفته؟ پرت میشه به سمت بالا. دیگه نمیدونم چند تا مثال بزنم تا این موضوع رو در واقع بتونید به خوبی ببینید. این باعث میشه که چی؟ در جهتی که من میخوام حرکت کنه و اصلا یک تجربه معامله‌گری به شما میده که فوق‌العاده متفاوته. کامل از تیم ریتیل تریدر جدا میشید، میرید تو تیم اسمارت مانی که دیگه میدونید چجوری باید تحلیل کنید، میدونید در هر لحظه اول از همه قیمت چرا داره این رفتار رو انجام میده، بعد از اون من چرا دارم وارد معامله میشم، آیا حفظ کردم، آیا یک الگویی دیدم که حفظیه. اما نه، تو آی سی تی دیگه شما در لحظه میدونید چرا دارید وارد معامله میشید و به راحتی با تمرین میتونید اشتباهاتتون رو پیدا کنید و خیلی سبک که واقعا قوی هست. دوباره تو طلای ذره بگردیم، کلی در واقع پوزیشن دیده میشه، چه تو تایم فریم 1 ساعت، چه دیلی 4 ساعت، 15 دقیقه. خیلی پوزیشن میده این استراتژی. برای مثال توی بازار دیگه نزدک هم فکر کنم قبلا مثال داشتیم. آره، تو نزدک هم بخوایم ببینیم، من اینو پاک کنم، اینجا باز 1 ساعته. این بچه‌ها مثال داریم میزنیم، اینو تو هر در واقع تو بوتکمپ بهتون میگم چطور باید تایم فریم ها و سشن های فارکس مخصوصا یه چیزی داریم اسم ICT کیل زون که به ما میگه دقیقاً کی باید ترید کنیم. اینا رو تو بوتکمپ
حتما با هم در واقع صحبت میکنیم، یا اینکه FVG پر نشه باز میتونه مجدد واکنش بده. بله، ولی موقعی شما میتونید این رو متوجه شید که اول منطقه رو درک کنید تا بفهمید کدوم FVG درسته کدوم غلط. باز ما یه سری کف داریم، کف یکسان داریم. من اینو بندازم تو 4 ساعت فکر کنم خوشگل تر دیده میشه. بله، یه سری کف یکسان داریم، پایینش نقدینگیه. قیمت میاد وارد این نقدینگی میشه، پرت میشه به سمت بالا. چه اتفاقی میفته؟ من میبینم اینجا که FVG نیست، یعنی کندل رفته، بعدی شادوش اومده دقیق پرش کرده، اما اینجا یک FVG دارم از شادوی این کندل تا کندل بعدی بدن است. فقط قشنگ ببینید مجدد قیمت اومده پر کرده، بد رفته بالا با شکل بسیار قوی. دوباره تو رفتار بعدیش یک FVG دیگه داریم که با خطهای آبی مشخصش میکنم. دوباره قیمت برای ادامه اومده، این دفعه نگاه کنید میلیمتری وارد FVG شده رفته، و اینه که قدرت FVG و کلا سبک ICT که در واقع به ما میتونه هزاران نقطه ورود بده. این دفعه بچه‌ها جواب این سوال دوستمون که این سوال پرسیده بود انقدرشو پر کرد رفت، مجدد ببینید بعدن که برمیگرده FVG ها رو ادامه بدیم، دوباره برمیگرده با شادو اوردرایی که جا موندن. نکنید چه شادویی شده، قشنگ پر میکنه، انقدر قوی بوده مجدد پرت میشه رو به بالا. و ما اگه این نکات رو در واقع درست یاد بگیریم، این 4 ساعته نزدک دیگه به خوبی یاد بگیریم، میتونیم خیلی خوب پشت دست اسمارت مانی معامله کنیم. مثال آخرم من بزنم، این همین اخیر نزدکه. اینجا یک سقف داشتیم، بالاش نقدینگیه، قیمت اومده اصطلاحا میگیم تپ این کرده، موقعی که انقدر سری میاد میریزه میگیم تپ این کرده، خورده به این نقدینگی جمعش کرده، یه ریزش سنگین داده. تو این ریزش اینجا که اصلا یه گپ داریم، کلی FVG داریم. بالاترین FVG ما کجاست؟ این دوتا خط قرمزیه که اینجا مشخص کردم. نگاه کنید، بعد از اینکه قیمت وارد نقدینگی شد، هانتش کرد، اون ریزشی که باید میداد که بگیم اسمارت مانی بوده رو داد، ما گفتیم با FVG اینو تایید میکنیم. یکی از ابزارها همین اول از این شادو تا این شادو اینقدر FVG باریکه. ببینید قشنگ نزدک بعد از چند روز رفت خورد به این FVG. نگاه کنید چقدر سنگین ریخت. حالا بازار بسته است، بازشه مجدد باید تحلیل کنیم، اما میخوام قدرت این استراتژی رو ببینید. قشنگ خورد به FVG، میتونستیم همین تا همین الان یه پوزیشن آربار تقریبا 3 ازش در بیاریم. نکته چیه؟ نکته اینه که میفهمیم که دیگه دلیل رفتار قیمت چیه. دلیل رفتار قیمت نقدینگی هاست. اومد پایین رو جمع کرد رفت بالا، بالا رو جمع کرد اومد پایین. این رفتار هی تکرار میشه. برای همچین حرکت صعودی زیر همه این کف ها نقدینگی بود، پایین ترینش هم این کف. اومد با جمع کردن نقدینگی رفت بالا، مجدد اومد بالا، بالای این سقف نقدینگی بود، با جمع کردنش ریخت. دوباره برای این حرکت صعودی، من اینو خیلی سریع میگم که ببینید چقدر این استراتژی کار میکنه. برای این حرکت صعودی زیر این کف نقدینگی بود، با یه شادوی کوچیکی نقدینگی رو جمع کرد، پرید بالا. توی این پرش FVG شکل گرفت بین این دوتا شادو، قشنگ دوباره مجدد اومد FVG رو پر کرد، پرد شد رو به بالا. این پترن بچه‌ها در هر تایم فریمی، در هر نموداری همین شکلی تکرار میشه. من چرا همین شکلی میبینم؟ چون هی دارم باش تمرین میکنم. برای همینه که نیمه اول بوتکمپ رو ما فقط با استفاده از تایم فریم های بالا ابزارها رو برای شما جا میندازیم، منطق پشتش رو جا میندازیم، مثل FVG که مشخصه این حرکت سریع باعث جا موندن اوردر میشه. نیمه دوم بوتکمپ مولتی تایم فریم رو یاد میدیم، دمو با هم تمرین میکنیم، تایم فریم ها رو میاریم تا 5 دقیقه و حتی برای دوستان حرفه‌ای تا 1 دقیقه. آخرین جلسات بوتکمپ مدیریت ریسک، روانشناسی، ژورنال نویسی، پلن ترید و همه اینا رو بهتون یاد میدیم که چطور بک تست و اینا بگیرید. بعد از بوتکمپ من اجازه ترید ریل میدم، یعنی تو طول بوتکمپ اصلا تا یه جلسه‌ای که اجازه ترید نداریم، تمرینا به شکل عکس باید برای من فرستاده بشه. از یه جلسه تا یک جلسه دیگه میریم رو دمو همزمان. بک تست رو که هیچ وقت ول نمی‌کنیم. از جلسه دوم تو گذشته بازار تا 1 ماه بعد از بوتکمپ باید تمرین بکنیم. از یه جلسه
شروع میکنیم به شکل لایف تو دمو ترید کردن و عکس پوزیشن میفرستیم. 2 الی 3 جلسه آخر دیگه میریم که آروم آروم بریم به سمت ریل و آماده شدن و تا 1 ماه بعد بوتکمپ هم حالا من هستم و باهاتون در ارتباطم. یعنی یک گروه و کانال داره که کوچینگ داریم، یعنی من هر روز هر هفته 24 ساعت روز باهاتون هستم تا در واقع سوالاتتون جواب بدم و تمرین بفرستید. عملا بوتکمپ برای کسایی که شاگرد اولا هستن که همیشه مسئلهشون میکنیم، برای کسی مفیده. جوایز، قرعه کشی $1000، بونسایی که داریم و مدرک رسمی که داره این بوتکمپ فقط و فقط به دوستانی داده میشه که همه جلسات بلا استثنا آنلاین باشن، همش تمرین بفرستن و فعال باشن. به نفرات برتر میدیم، اون شاگرد اولای کلاس که جلو میشینن. برای همین خیلی بوتکمپ مهمیه، یعنی ما خیلی روش وقت گذاشتن برای در واقع طراحیش و انقدر جواب داده که داریم تکرار میکنیم.